یا زهرا نداشت؟ بر رشته های اینجا عشق خودت پیروز است، اینجا خون بجت بندازم حیرت من است، شبیه هستی جده حیدر من پای کار. آقا جان خدا رحمت کنه همه. میخوام بگم که آمریکا هیچ غلطی نمیتونه بکنه، اسرائیل هیچ غلطی نمیتونه بکنه و به حامیان اسرائیلی پیام دارم، فارسی زبانانی که اون ور دنیا نشستن و دارن حمایت میکنن از اسرائیل، بگم که شما فراخوان دادید که مردم بریزید تو خیابون. ما تو خیابونیم، شما کجاییم؟ نه به هیچ وجه. ما یه عمر دم زدیم که این سرداران رشید ما که به شهادت رسیدن دم زدن که ما اسرائیل رو نابود میکنیم. الان این گویا این میدان ما پا پس نمیکشیم، هستیم. تاریخ سرافرازی است و اقتدار اینجا ایران است. هم آمریکا و هم اسرائیل تو این حملات نقش داشتن و هر جفتشون هم هیچ غلطی نمیتونن بکنن. با حضورمون توی این جمع این که ثابت کنیم ما توی میدونیم، ترسی هم از کسی نداریم. شما هستین که مردمتون توی پناهگاه ها مخفی میشن و نیستن. ما وسط میدون هستیم تا مادامی که رهبرمون اذن بدن ما جونمون خونمون فدای این خاک و این مملکت و جمهوری اسلامی ایرانه. تا پای بیچاره کردن و به زانو و به خاک انداختن اسرائیل و آمریکا و دار و دستش باید جلو بریم. همه الان به دریوزگی افتاده اسرائیل هیچ نایی برای ادامه نداره و ارباب خودش آمریکا هم میدونه که دست از با خطا بکنه اول از درون میپاشه، بعد با حمله ما مواجه میشه.